بعقيدة صدق في صدري، لبيك أتيتك في لهف بسؤالك يا أهل الذكر، بسؤالك يا أهل الذكر، بسؤالي جئت لكي أدري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله و اصحابه اجمعین. با یاد و نام الله متعال برنامه امروز را آغاز میکنیم. عرض سلام و خسته نباشید داریم خدمت یکایک شما بینندگان عزیز. امیدوارم که همیشه در پناه الله متعال شاد و خوش و خرم باشین. در خدمتتون هستیم با برنامه پرسش و پاسخ که کارشناس محترم برنامه در این قسمت جناب مولانا عبدالقدوس دهقان هستند. خدمت ایشان نیز عرض سلام و خسته نباشید داریم. خدمت جناب علی و تمامی بینندگان عزیز و ارجمند عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. طبق روال معمول از سوالای SMS برنامه را آغاز میکنیم و بعد از آن انشاءالله به تماس‌های بینندگان میپردازیم. جناب استاد بیننده پرسیدن که آیا پوشیدن مانتو گناه است؟ اگه گناه نیست شرط پوشیدنش چیه؟ رنگ، کوتاهی و بلندی اینا مهمه؟ چطور باید باشه؟ آیا حتما باید بلند باشه مثل عبا و رنگ سیاه باشه یا نه؟ الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. در مورد حجاب و پوشش زنان با توجه به روایاتی که از رسول الله صلی الله علیه و سلم وارد شده و قبل از آن آیاتی که الله متعال در مورد حجاب در قرآن کریم نازل فرموده، حجاب شرعی و حجاب کامل باید یک سری شرایط و ضوابطی را داشته باشه که در صورتی که این شرایط را داشته باشد می توانیم بگوییم که این حجاب یک حجاب شرعی در واقع کامل هست. نکته اولی که در حجاب باید مراعات بشود این است که یک پوشش کاملی باشه و تمام بدن را بپوشاند. این گونه نباشد که بخشی از بدن را پوشیده یا بخشی دیگر از بدن نمایان باشه. در صورتی حجاب هست که تمام بدن را بپوشاند. و نکته دوم این که با توجه به این که ایشون گفته بودن در مورد رنگش و بقیه مواردش، شرط دوم حجاب این هست که این حجاب خودش یعنی در حد ذات خودش یک زینت شمرده نشود. یعنی درست است که این در واقع یک پوشش کامل هست، اما یک پوششی هست به قول معروف مثلا لباس‌های مجلسی هست یا لباسی هست که بیشتر حتی چه بسا که بیشتر از لباس‌های نیمه عریان در واقع جلب توجه بکنه. این دیگه لباس حجاب کامل نیست. پس بنابراین شرط دوم این است که لباسی که زن میپوشد خودش فی نفسه یک زینت و آرایش شمرده نشود، لباسی که جلب توجه میکند نباشد. و شرط سومش این است که این لباس نباید نازک باشه، بلکه به اندازه کافی باید یعنی بگونه‌ای باشد که بدن نمایان نشود و تا یه مقداری در واقع کلفت باشد. و شرط چهارم این است که به بدن نچسبد، به معنی که بسیار تنگ نباشه که برآمدگی‌های بدن رو یعنی وصل بکنه، بلکه باید گشاد باشه به گونه‌ای که خود زن حداقل راحت باشه و زیاد جلب توجه نکنه. و شرط پنجمش این است که به صورت کلی زن هر لباسی رو که داشته باشد از نظر شرعی برایش حرام هست که بیرون از خانه در معرض به اصطلاح انظار عمومی، جایی که مردان نامحرم می‌بیند، عطری رو بزند که جلب توجه بکند، که خودش این هم جز مواردی هست که از نظر پوشش و لباس ظاهری باید این رو مراعات بکنن. و دو نکته دیگر که در اینجا وجود دارد این است که لباس زن نباید شبیه لباس و مدل زنهای کافره باشد و نه مدل لباس مردان باشد. یعنی لباس زن مسلمان نباید تشابهی با لباس زنهای کافره و ادیان دیگر، خصوصا در مواردی که یک نماد هست برای ادیان دیگر نباید این گونه باشه و همچنین نباید شبیه به لباس مردان باشه، زیرا رسول الله صلی الله علیه و سلم زنانی را که خود را به شکل
شکل مردان در میارند و مردانی را خود را به شکل زنان در میارند رسول الله صلی الله علیه وسلم نفرین کردند. و مورد آخر این است که لباسی که انسان میپوشد این لباسی مثل همه باشه، یعنی یه چیزی که در خود جامعه مثلا عرف هست، یک چیز عجیب و غریبی نیست. بسیاری از مدل های لباسی که وجود داره چه بسا که به محض این که یک فردی اونها رو ببیند یعنی احساس میکند که یک فرد غریبه اومده، یک لباس عجیب و غریبی هست، جلب توجه میکنه. و لباس شهرت هست در نظر شرعی که مثلا فلانی رو مردم با فلان لباس میشناسند، از هر جا که برود ولی اینکه پوشیده بشه میدونن که این فلانی هست. در واقع این شرایط رو مراعات بکنند، هر لباسی رو که بپوشند از نظر شرعی جایز هست. تمام رنگ ها پوشیدنش برای زنها جایز هست، منتها وقتی که در بیرون از خانه هستند سعی بکنند که رنگ هایی که بیشتر جلب توجه میکند اونها رو نپوشند. رنگ سیاه در این زمینه بهترین رنگ هست و این شرایط اصلی حجاب هست. هر لباسی که از این شرایط در واقع این شرایط رو نداشته باشد، در اندازه‌ای که این شرایط رو ندارد، در واقع می شود گفت که این لباس غیر شرعی هست. یعنی لباسی که خیلی کوتاه باشه خب غیر شرعی تر هست، لباسی که خیلی تنگ باشه غیر شرعی تر هست و این شرایط رو انسان همیشه زن مسلمان باید در لباس خودش مراعات بکنه. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی پرسیدن که در مورد گذاشتن اسم الله بر روی موبایلشون گفتن آیا روی صفحه گوشی موبایلمون اسم الله را بذاریم گناه دارد یا نه؟ نه، هیچ گونه اشکالی نداره که روی صفحه و زمینه صفحه نام الله متعال باشه یا یک آیه از قرآن کریم باشه یا حدیثی از رسول الله صلی الله علیه وسلم باشه. این از نظر شرعی هیچ گونه اشکالی نداره. این صرفاً به خاطر تذکر هست، به خاطر یادآوری هست. یک آیه رو که در آن موعظه وجود داره یا نام الله رو به خاطر اینکه بیاد ذکر الله بیفته یا یک حدیثی رو یا یکی از اقوال ائمه رو در روی صفحه گوشیش میگذاره تا اینکه یک نوع تذکر یادآوری باشه، از نظر شرعی اشکالی نداره و جایز هست. درست. بیننده بعدی پرسیدن که گفتن میخواستم بدونم که برداشتن موهای صورت و سبیل تا حدودی مشخص باشن برای یک دختر مجرد که قرار وارد محیطی بشه که همه موهاشون رو برداشتن و در صورت برنداشتن موها در اون جمع جلب توجه میکنه و حتی ممکنه از طرف جنس مخالف یا همجنس خودش در مکانهای عمومی به صورت کنایه و مطلق چیزهایی بشنوه، مسخره بشه، آیا برداشتن موها جایز است یا نه؟ و اگر در حدیثی جایز نبودن اون اعلام شده است لطفاً گفتن بیان بکنید. چیزی که در مورد آرایش صورت از رسول الله صلی الله علیه وسلم نقل شده که حرام هست به اجماع مذاهب چهارگانه اهل سنت و الجماعت گرفتن ابرو هست. گرفتن ابرو از نظر شرعی و حالت دادن و شکل دادنش به اصطلاح جایز نیست و رسول الله صلی الله علیه وسلم زنانی رو که این کار رو انجام میدهند نفرین فرمودند. اما آرایش صورت و تمیز کردن و تنظیف پوست صورت از نظر شرعی اشکالی نداره و هم برای زنانی که ازدواج کردن از نظر شرعی جایز هست و هم برای دخترانی که هنوز ازدواج نکردن بازم مانع شرعی وجود نداره که بالفرض اگر کسی نیاز به این داشته باشه که موی به اصطلاح یعنی غیر طبیعی بر صورتش رشد کرده باشه بخواد اون رو یعنی بگیره از نظر شرعی ولو اینکه ازدواج هم نکرده باشه هیچ گونه ممانعتی در این زمینه وجود نداره. و همچنین حتی اصل یک آرایش خفیف هم حتی برای دختران هم ممنوعیتی وارد نشده مگر در صورتی که به اصطلاح منجر به ظهور در ملأ عام باشه که افراد نامحرم ببینن. بالفرض اگر یک دختر خانمی در منزل خودش یک مقداری آرایش میکند از نظر شرعی هیچ گونه اشکال و ممانعتی نداره. و همچنین گرفتن موی صورت در صورتی که نیاز باشه همان گونه که برای زنان متأهل جایز هست برای دختران مجرد هم جایز، اشکال و ممنوعیت شرعی نداره. جزاکم الله خیر. در اینجا اتاق فرمان خواهش میکنم که شما تماس بینندگان عزیز را زیرنویس بکنن و بینندگانی که قصد دارن تماس بگیرن لطفاً سوالای شرعیشون رو به صورت مختصر آماده داشته باشن. همچنین وقتی که تماس گرفتن لطف کنن از طریق گوشی تلفن صحبت رو ادامه بدن، منتظر نباشن صداشون از طریق گیرنده بشنون. بیننده پرسیدن که اگر کسی روکش دندان بذاره آیا نمازش قبول است یا نه؟ در مورد حکم مزمزه در وضو قول راجح این است که سنت هست هم در وضو و هم در غسل.
یعنی اگر کسی یعنی حتی اگر مزمزه رو انجام ندهد، یعنی در هنگام وضو یا غسل آبی رو در دهان خودش نکرد و دهانش رو تمیز نکرد، از نظر شرعی وضو و غسلش جایز هست. نه رأی و نظر جمهور علما و قول راجح همین است که این در واقع جز سنت های وضو و غسل از و جز واجبات در واقع نیست. و حتی یعنی در مذاهبی که مانند مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه یا امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه که قائل به وجوبش هستند در وضو یا در غسل، باز هم یک معیارای وجود داره. یعنی لازم نیست که آب به تمام قسمت‌های دهن داخل دهن برسه. در مذهب امام احمد رحمت الله علیه که در وضو اینو فرض میدونن، منتها گفتند که لازم نیست که یعنی صرف این که آب در دهان بخوند ولی اینکه آب رو در دهان خودش کاملا نگرداند و تمام دهن رو آب نگیرد، گفتند که باز هم وضو و غسلش از نظر شرعی درست است. و حتی در مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه، خصوصا که در مورد غسل که جزء واجبات وضو در واقع شمرده می شود، در مواردی که جزء به اصطلاح یعنی مواردی شمرده می شود که مشقت وجود داره، یعنی کسی امکان نداره که آب را به تمام قسمت های دهانش برساند یا بنابر عذری مثلا دندان خودش رو پر کرده یا دندانش روکشی رو دارد، این جزء موارد استثنایی هستند. حتی در مذاهب از اهل سنت و الجماعت که مزمزه رو واجب میدونن در وضو یا در هنگام غسل، بازم این موارد جزء استثناءات هست و مانع صحت وضو و غسل و طبعا مانع صحت نماز نمی شود. درست. جزاکم الله خیر. تماس‌های بینندگان آماده است انشالله و بنده باز اشاره میکنم که وقتی که تماس میگیرین لطفاً سوالا رو به صورت مختصر داشته باشین، همچنین از طریق گوشی تلفن به صحبتتون ادامه بدین چون صدا دیرتر به گوش میرسه از طریق تلفن. اولین بیننده رو میگیریم. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. بیننده عزیز صدای شما وصله، لطفاً صحبت کنید. سلام علیکم، بفرمایید. بله سلام علیکم خدمت شما و علیکم السلام و رحمت الله. مولانا عبدالقدوس دهقان. علیکم السلام و رحمت الله. در خدمت شما هستم. خوب هستین؟ سلام علیکم. سلام خدمت استاد بزرگوار مولانا عبدالقدوس دهقان. من یک سوال داشتم. سوال اول من بله سوال من داره؟ بله بله بفرمایید سوال اولتون. بله من یک سوال داشتم از مولانا بزرگوار. سوال اول من این است که آیا طفل که نو تولد میشود مرده باشد جنازهش میشود یا نه؟ و سوال دوم من این است که آیا زنی که در خانه بیگانه یا نامحرم لباس خود را تبدیل میکند آیا خداوند به راستی آبرو یا زور میبرد یا خیر؟ و اگر میبرد چرا؟ سوال به چه صورته؟ یعنی خانه کسی رفته زنی لباسش عوض بکنه، خانه غریبه، آیا این گناهی داره یا آبروش بله در بله. روز قیامت میبره؟ منظورتونه؟ بله بله گفتن که خداوند آبروش را میبرد، آیا درست است یا خیر؟ درست. سوال دیگه هم دارین؟ سوال بعدی؟ تشکر از شما. تشکر میکنم از بیننده. تماس بعدی وصله. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. علیکم السلام و رحمت الله. سوال چون است که همین شخصی که من برات پیش از نماز جنازه نزدش میره لبخند میزنه، پیش از قبل از نماز جنازه با او خونده میشه لبخند میزنه، آیا میشنه او یا که خود میت یعنی؟ نفهمیدم. خود میت لبخند میزند؟ بله بله قبل از نماز جنازه درست. مثلا وقتی شوشتنش تا یک حالت نزدش میره لبخند میزنه. درست. اگر میخواستین روشنی به اندازه های میفهمم میشنه های که میبینه چگونه. درست. سوال دیگه هم دارین؟ زنده باشید. سلامت باشین. سلام علیکم بفرمایید.
سلام علیکم، خسته نباشید. سلامت باشین، در خدمت شما هستیم. سلامت باشید. من محمد حسن هستم، از اهواز زنگ میزنم. آقا محمد حسن، در خدمت شما هستیم. سلامت باشید. من یه مدت شروع کردم به قرآن خوندن و الان با یک آیه عجیبی روبرو شدم. این تفسیر از علمای خودم پرسیدم، جوابی بهم دادن، اما میخواستم نظر شما اهل سنت با ما شیعیان یکیه، چون آیه عجیبیه. بفرمایید. ممنون، سلامت باشید. این آیه سوره مؤمنون هست، به سوره مؤمنون هست و آیه 108. درست؟ میگه قال اخسئوا فیها ولا تکلمون. در این تفسیری که من الان دارم، چون من خودم شیعه هستم و علمای ما اینجوری نوشتن که ای سگان به دوزخ شوید و با من لب از سخن فرو ببندید. میخواستم بدونم که واقعا الله متعال با بنده هاش با این لفظ صحبت میکنه که بهشون بگه ای سگان به دوزخ وارد شوید، یا این تفسیر یه تفسیر دیگه است، یه تفسیر دیگه ای داره. میخواستم نظر آقای عبدالقدوس دهقان در این باره بدونم. ممنون میشم. درست. سوال دیگه هم دارین؟ ممنون، سلامت باشی. با تشکر از برنامه شما. سلامت باشین. خدا حافظ. خدا نگهدارتون. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ، بفرمایید. سلام علیکم، خسته نباشید. سلامت باشین، در خدمت شما هستیم. استاد بزرگوار، از شما خداوند این خدمت را از جهاد برحق از شما قبول کنه. الله شما را با صالحین حشر کنه. سلام. استاد تشکر از بزرگوار، شما. سوال من از جناب مولانا این است که وقتی که در نماز وقتی که استاد میشیم، مثلا در مثلا نماز 4 رکعت است، حالا ما فکر میکنیم که مثلا در رکعت دوم در تشهد که میشینیم، خب حواسمون نمیشه، درود هم میخونیم، بعد یادمون میاد که اینجا رکعت دوم است، بعد بلند میشیم، آیا اینجا سجده سهو لازم است یا نه؟ سوال دوم میاد که از جناب مولانا یک خواهش کنم که این چیرا همینطور که برای ما نماز و وضو را برامون یاد دادن، یک کلیپی هم درباره نماز ویتر برامون درست کنن که ما ببینیم. الله از جناب مولانا راضی باشه. ما خیلی از برنامه‌هاتون لذت میبریم. سوال سوم این است که استاد بزرگوار، مثلا شخصی که مثلا من خودم حنفی زاده هستم، بله، پدر و مادرم برایش سادات احناف نماز میخونن، ولی خب من خودم مدت هاست که برایش سادات شافعی نماز میخونم و جایان که زندگی میکردیم امام جمعه من اهل سادات شافعی بودن. یعنی در کشور دیگه رفتین دیگه؟ از اونا میکردیم. الان مثلا برای سادات شافعی میخونم، الان این مشکلی هست یا نه برای من؟ درست. الله از شما راضی باشه. تشکر زیاد. قربان. تشکر از شما. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ، بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. سلام باشید با استاد عبدالقدوس دهقان. سلامت باشین. سوال چون است، ما در کشور زندگانی میکنیم، در روستا هستیم، از اون مسجد جمعه خیلی دور است، نزدیک 180 کیلومتر. درست. ما نماز جمعه در چیزا نمیتونیم، نماز ظهر ما باید با تاخیر بکنیم یا که سری وقت. درست. سوالی هم دارین؟ سوال دیگر هم که خواهر یا خواهرزاده برادر حضور خود هست، بوسیدن اجازه دارد یا نه؟ چی بگوین؟ بوسه کردن ایشونی از رخصت، خواهر یا خواهرزاده. درست. سوالی هم دارین؟ سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خسته نباشید. سلامت باشین. علیکم السلام و رحمت الله. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ، بفرمایید. سلام علیکم، حال شما خوبه؟ علیکم السلام و رحمت الله، سلامت باشین. در خدمت شما هستیم. فاضل هستم، از ایران زنگ زدیم. بفرمایید. سوال داشتم. سوالتون؟ میخواستم بپرسم از مولانا صاحب عبدالقدوس دهقان که در ماه رمضان، خب در ماه رمضان کسی که با خانمش یعنی مخاطبت نکنه، یعنی مخاطبت نکنه، بعدش با دست شوخی رو یعنی بغل بگیره، با دست شوخی نه بکنه، بعدش احساس کنه که مثلا یه چیزی از بدنش بیرون شده، حکمش چیه؟ در روز درسته؟ در حالت روزه اینه؟ در حالت روزه دیگه، با زبان روزه. از طریق تلفن صحبت ما رو بشنوین.
زنده باشی، سلامت باشی. سلام باش. تشکر از شما. سلام علیکم. برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. سلام علیکم بفرمایید. سلام علیکم. برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما هستم. سلام عرض میکنم به حضور جناب محترم مولانا صاحب عبدالقدس دهقان. من جای کار میکنم جناب، در هر ماه 2 بار یا 3 بار مهمانی میگه در اونجا، در اون مهمانی شراب و از این چیزا میخورم. بعد من اونجا کار میکنم. آیا کار کردن در اونجا جایز است یا نیست؟ و این که برای من حرام است یا حلال است؟ ممنونم. اجابت. سلامت باشین. ان شاء الله پاسخ دریافت میکنیم. مرسی. خدا حافظ. تماس بیننده بعدی رو میگیریم. سلام علیکم. برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. سلام علیکم بفرمایید. سلام علیکم. برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. بله، میخواستم سوال داشته باشم. بفرمایید سوالتون. صدا شما وصله، لطفاً صحبت کنید. تماسشون ظاهراً قطع شد. سلام علیکم. برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. ما یک دخترشون ازدواج کردن و برده خونه شوهر کنه، نه کسر مقدار بیای، نه فامیلی، نه دیاری، نه مادری، نه هم دیلی مای به جای بره، نه هم مای به جای نبره، نه هم مقداری که فامیلی به خونه بیای. یعنی قطع ارتباط کرده؟ آره قطع ارتباط کرده. نمیدونم خود مولا هم داره، یک خوده حسابی هم خرابه، نمیفهمون چی قطع ارتباط کرده. نه مادر این مای بیاید، نه پیاری، نه هم اون مای مقدار بخونه. چون من خونه هم خوابم و کارم کارم نمیره. بله. گفتم یک معرفی بکنم، نگاه کنم ما چه کار کنیم. یعنی سوالتون دقیق نفهمیدم الان. بله. الان سوالتون در این زمینه چی بود؟ حالا شما فهمیدین؟ ما همین دختر ما گفتم ازدواج کرده به خونه نگاره قطع ارتباط کرده. همین بود که گفتم یک راهنمایی بکنم که دوباره یعنی با پدر مادر ارتباط بگیرن. حالا فکر کنم کنم میرن نه کس دیلی ما نیست بیروی شهر کنه، نه به جای بره، نه هم نمیگذاره مثلا فامیل هم نمیگذاره کی بره. یعنی شوهرش اجازه نمیده که دخترتون به خونه شما رفت آمد بکنه. بسیار آره شوهر نه خورده خود مولا هم داره ولی گپای چیز میزنه تو اعصابی خراب مسلم چیه اصلا. ان شاء الله پاسخ دریافت میکنید. تشکر از شما. مولانا موافق باشین آخرین صحبت بگین، دوباره ان شاء الله بعد از میان برنامه تماس بگیریم. آخرین تماس بگیریم. سلام علیکم بفرمایید. سلام علیکم. برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. سلام علیکم. خسته نباشید. سلامت باشین. در خدمت شما هستیم. ببخشید می‌خواستم یه سوال از خدمت مولانا بفرمایید. صدا شما وصله، سوالتون لطفاً. می‌خواستم ببینم که ما از افغانستان مسلمان زندگی کردن ما در اروپا درست است یا نه؟ درست. سوال دیگه هم دارین؟ بعد اینکه این حقوق یا پولی که به ما دولت میده اینم برای ما درست هست یا نه؟ درست. تشکر از شما. و اگه یه خواهش داشتم اگه میشه بعد برنامه تماس بگیریم ما. انشالله یک 10 دقیقه یا 5 دقیقه بعد برنامه تماس بگیرین، میتونید صحبت کنین. تشکر. جزاک الله خیر. جزاکم الله خیرا. بینندگان عزیز، انشالله دوباره بعد از اینکه به سوالها پاسخ دادیم تماس شما را میگیریم انشالله و الان با هم یک میان برنامه میبینیم. دوباره در خدمتتون خواهیم بود. با هم باشیم.
بیادت ای گل زیبای هستی، سرشت جمله خوبی های هستی، سرود عشق و از دل می سرایم، دل و جان را فدایت می نمایم، سرود عشق و از دل می سرایم، دل و جان را فدایت می نمایم. بیادت من غمین و زارم ای دوست، چو مرغی در قفس بیمارم ای دوست، دلم را ابرهای غم گرفته، بیادت دیدگانم نم گرفته، دلم را ابرهای غم گرفته، بیادت دیدگانم نم گرفته، بیادت دیدگانم خون فشان است، ز هجرت مرغ قلبم در فغان است، خیالت از سرم اغلب رباید، مرا فکر تو مجنون می نماید، خیالت از سرم اغلب رباید، مرا فکر تو مجنون می نماید. تو هستی مهربان تر از گل یاس، نسیمی جان فزا در اوج احساس، نشانی از گل آلال داری، به قلبت داغ صدها لاله داری، نشانی از گل آلال داری، به قلبت داغ صدها لاله داری. بیادت ای سر و دندان شکسته، شکم را با سلاح سنگ و بسته، فرستادم بیاد تو سلامی، به سبزی بهاران احترامی، فرستادم بیاد تو سلامی، به سبزی بهاران احترامی. بیادت شام مکه رنگ خون است، پگاه سرخ یثرب لاله گون است، پرستوهای طائف پر شکسته، نفسهای غناری گشته خسته، پرستوهای طائف پر شکسته، نفسهای غناری گشته خسته. در این عالم تو قربانی بدادی، در ایمان به روی ما گشادی، هزاران جان ما قربانت ای دوست، فدای دین جاویدانت ای دوست، هزاران جان ما قربانت ای دوست، فدای دین جاویدانت ای دوست. رسول الله توی محمود هر دل، توی سر منزل مقصود هر دل، درود قدسیان بر روح پاکت،
الذهن يتجلى بعقيدة صدق في صدري لبيك أتيتك في لهف لسؤالك يا أهل الذكر لسؤالك يا أهل الذكر لسؤالي جئت لكي عرض سلام و خسته نباشید مجدد دارم خدمت شما بینندگان عزیز. جناب بیننده در تماس تلفنی پرسیدن که طفلی که مرده به دنیا می آید آیا نماز جنازه بر آن خوانده می شود یا نه؟ اگر این طفل وقتی که به دنیا می آید در واقع علائم حیاتی داشته باشد، به تعبیر فقها نفس بکشد، گریه بکند، به اتفاق علما یعنی هم غسل داده می شود و کفن می شود و نماز جنازه بر اون خوانده می شود و همچنین نامگذاری می شود و عقیقه هم در واقع برایش انجام می گیرد. البته عقیقه این در واقع جزء موارد اجماعی نیست، اما خود نماز خوندن و غسل دادنش جزء موارد اجماعی هست. یعنی اگر نوزادی در هنگام ولادت زنده به دنیا اومد حکم یک انسان کامل را داره، یعنی نماز جنازهش و غسلش هست، حکم باید غسل داده بشه و نماز جنازه بر اون خوانده بشه. اما اگر که مرده به دنیا اومد، دو حالت داره. اگر واقعا این نوزادی که به دنیا اومده قبل از 4 ماهگی هست، یعنی قبل از این که روح در آن دمیده بشود، حکمش این است که غسل و نماز جنازه نداره. اگر قبل از 4 ماهگی سقط شده باشه حکمش این است که غسل و نماز جنازه نداره و لازم هم نیست که بر اون نامی بگذارند و صرفا اون رو در یک کفنی در یک پارچه بپیچند و در قبرستان دفنش بکنند. اما اگر بعد از 4 ماه بوده که در واقع روح در اون دمیده شده، قول راجح و اکثر فقها این است که نماز جنازه بر اون خوانده می شود، غسل و کفن می شود، زیرا که در این زمینه روایتی از رسول الله صلی الله علیه و سلم از تو یصلی علیه که بر سقط باید نماز خونده بشه و این تفاوتی از در میان این که در اون روح دمیده شده باشد یا روح دمیده نشده باشد. اگر روح ندمیده یعنی قبل از 4 ماه هست که غسل و نماز جنازه لازم نیست، اما اگر که بعد از 4 ماه سقط شده هم نماز غسل داده میشه و هم نماز جنازه بر اون خوانده میشه. جزاکم الله خیر. اگر یک زنی در منزل یک شخص نامحرمی مثلا در سر عروسی یا در جای خانه غریبی لباس خود را عوض بکند، آیا خداوند روز قیامت آبرویش رو میبرد؟ عوض کردن لباس برای زن وقتی که در سفر هست، یه خونه یکی از دوستان و عزیزانش از جای دیگر غیر از خانه خودش هست، هیچ عنوان این اشکال شرعی نداره و جایز هست که به عنوان عوض کردن لباس هست یا به عنوان لباس راحتی پوشیدن هست یا چادری رو که یا عبا و نخامی رو که بیرون از خانه داره در خانه خودش یا در خانه دوست و عزیزی جایی که مهمانی رفته اونو در بیاره، این از نظر شرعی هیچ گونه اشکال و ممانعتی نداره. در این زمینه روایتی هست که در سنن ابن ماجه هست که حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها روایت میکند و سیاق این به اصطلاح روایت یعنی حکمی که از این استنباط میشه در مورد رفتن به حمام عمومی هست. که رسول الله صلی الله علیه و سلم از افرادی که اومده بودن پیش ایشون زنای سوال کرد که شما جز کسانی هستید که در بیرون از خانه لباس خودتون رو میکشید و لباس رو اصلا در میآورید؟ و رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که ایما امرأة وضعت ثيابها فی غیر بیت زوجها فقط هتکت ستر التي بینها و بین الله. هر زنی که در غیر خونه شوهر و در غیر از خونه زناشویی خودش جای دیگر لباس خودش را از تن بر بیاورد، اون در واقع ستر و حجابی رو که بین اون و بین الله متعال هست اینو هتک کرده و پارش کرده. معنی این روایت این است که در مورد رفتن به حمام عمومی هست، جایی که معمولا انسان یا زن در معرض دید افراد نامحرم قرار میگیرد.
اگر در یک جایی هست، در یک جمعی هست، در یک جشنی هست که در معرض دید افراد نامحرم هست، از نظر شرعی حرام هست که زن اون لباس خودش رو در بیاورد، این لباس به اصطلاح محتشمانه و لباس کاملی رو که بر تنش هست. اما اگر رفته یک جای مهمانی رفته، خونه دوستی هست، عزیزی هست، خونه خواهر و برادری هست، نیازی داره به اینکه لباس راحتی تنش بکنه یا نیازی داره به اینکه لباسش رو عوض بکنه، حمام بره، هیچ گونه کراهتی و هیچ گونه ممنوعیت شرعی در این زمینه ندارد و گناهی هم در این زمینه نیست. فقط این حدیث موردش در مواردی هست که زن در معرض دید افراد نامحرم قرار بگیره. در جایی که زن میداند که مورد دید افراد نامحرم هست، جایز نیست که لباس خودش را از تن بیرون بیاورد. اما در داخل منزل، چه منزل خودش باشد یا دوست و عزیزانی باشه که رفته مهمانی و افراد نامحرم نیست، در اونجا آزاد هست و راحت هست، میتواند که لباس عوض بکند، میتواند که لباس راحتی بپوشد و موارد دیگر. درست. جزاکم الله خیر. آقا محمد حسن از اهواز خواستن که تفسیر و توضیح اهل سنت در مورد آیه 108 سوره نور را بفهمن، گفتن که چه تفسیر داره؟ الله متعال در سوره مؤمنون مثلا یکی از مثلا یک مشهدی رو، یک صحنه‌ای رو از صحنه‌های قیامت رو برای ما به تصویر کشیده که در روز قیامت برای جهنمیان چه اتفاقی می‌افتد و نهایتاً این که جهنمیان در واقع تقاضا می‌کنند که پروردگار ما رو از این جهنم بیرون بکن، ربنا اخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون، پروردگار ما رو از این آتش جهنم بیرون بکن. یا در برخی از مثلا آیات روایت اومده که ما رو دوباره به دنیا باز بگردان، این تقاضا رو میکنن. اگر ما دوباره ادامه دادیم، یعنی بر اون کفر و شرک خودمون ادامه دادیم، اون وقت دیگه ما ظالم هستیم و مثلا مستحق این عذاب هستیم. اما اگر دوباره اصلاح شدیم، دیگه ما رو از این آتش جهنم نجات بده. در ادامه الله متعال جوابی که به اونها میده در تفاسیر اومده که سالیان سال میمونند و اما کسی صدای اونها رو نمیشنود، تا اینکه ده ها سال بعدش حتی در برخی از اقوال اومده که به اندازه عمر دنیا بعد از اون که جوابی که به اصطلاح دریافت میکنند این است که الله متعال به آنها میفرماید که قال اخسئوا فیها ولا تکلمون. اخسئوا اصلش در زبان عربی به معنی امکسو هست یا اقعدو هست، یعنی به معنی است بمانید. یعنی اصل معنیش که خسع یخسع در زبان عربی به معنی ماندن در یک جایی هست، منتها یک تعبیری هست که دلالت بر ذلت میکند. معنیش این است که شما در این ذلت و در این عذابی که هستی در واقع باقی بمانید. و معنیش این نیست که در اینجا در این آیه لفظ سگ اکرمکم الله در اینجا ذکر نشده که ای سگان شما بمانید، بلکه این تعبیر یک تعبیری است، یعنی بمانید. یا نهایتش بخوایم که این رو یک تعبیر غیر محترمانه بکنیم، تعبیر این است که به جای اینکه بگیم شما بفرمایید، بنشینید، تشریف داشته باشید، اخسئوا معنیش میشد بتمرگید، یعنی نهایت تفسیری که ما بخوام بگیم. اما این که یک جمله مثلا که ای سگان شما در اونجا نمیدونم خفه بشوید و فلان، این کلمه سگ در اینجا مناسب این آیه نیست. گرچه برخی از مفسرین شاید اینو گفتن چون که این کلمه شاید در برخی از عرفها، یعنی اخساء به سگ اطلاق میشه یا به سگ مثلا گفته بشه، شاید این تعبیر رو یه توجیه کرده باشند و این گونه تفسیر ترجمه کرده باشند. اما از خود این کلمه اخساء، یعنی این که نشانه این اسم سگ باشه نیست. اصل اخساء و خساء در زبان عربی به معنی مکث هست و به معنی نشستن است، منتها یک تعبیر غیر به اصطلاح غیر از اون چیزی هست که برای یک افراد محترم در واقع گفته میشه. و خود این نشانه این است که افرادی که در جهنم هستند در روز قیامت اگر احترامی رو داشتند و لیاقتی رو داشتند در عذاب جهنم نمی افتادند. به جای اینکه الله متعال به اونها بفرماید که تشریف داشته باشید بمانید، این لفظ اخسئوا که یعنی بمانید یا بتمرگید، در همین عذاب و ذلت باقی بمانید، این است تعبیرش. وگرنه این لفظ ترجمه که ایشون گفتند که در برخی از ترجمه اومده ترجمه مناسبی نیست. درست. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی گفتن که خیلی وقتی که در نماز هستیم، نماز 4 رکعتی، وقتی که در رکعت دوم میشینم فکر میکنم رکعت چهارم است و درود رو کامل میخوانم، بعد بیادم میاد که رکعت دوم است و بلند میشم.
آیا سجده سهو داره یا نه؟ از نظر جمهور علما این از نظر شرعی اشکالی نداره که در قعده اولی که معمولا فقط التحیات خونده میشه اگر کسی اشتباهاً به اصطلاح درودی هم خوند در قعده اولی چون متوجه نشده بود، از نظر شرعی اشکالی نداره، زیرا که در مورد درود که اومده که فقط در تحیات یعنی روایتی که یعنی مشخص کرده باشه که حتما شما باید در التحیات دوم درود اضافه بکنی و در اولی جایز نیست، این به اصطلاح چنین روایتی نیست. و در روایت صحیح در سنن ابو داود که اومده این به صورت مطلق اومده که هر دو تا قاعده را، یعنی هم قاعده اول و هم قاعده دوم را در بر میگیره. بنابراین بر اساس رأی جمهور اگر کسی اشتباهی یعنی همراه با التحیات اگر درودی هم خواند، از نظر عموم فقها در اینجا یعنی اشکالی در نمازش به وجود نمیاد، بلکه حتی این مسنون هم هست بنابراین روایت کلی که در سنن ابو داود هست. منتها در مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه برخی از فقها یک توجیه رو کردند که این در واقع به معنی تأخیر رکن هست، به معنی تأخیر رکن است. یعنی شما بلا فاصله که رکن اولی رو رکعت اولی رو تمام کردی، بلا فاصله مثلا باید بلند بشی برای رکعت بعدی، رکعت دوم تمام شد، التحیات تمام شد، بلا فاصله باید بلند بشی برای رکعت سوم. و اینو توجیه کردن این به خاطر تأخیر در رکن بعدی هست. اما با توجه به توضیحاتی که دادم این از نظر تأخیر شمرده نمی شود و این قاعده هم اساساً یک قاعده مسلمی نیست که دلیل شرعی داشته باشه که تأخیر بالفرض اگه تأخیر هم صورت بگیره این منجر به خلل در نماز در واقع نمی شود و بدون از سجده سهو نماز هم جایز است. منتها در مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه با توجه به این توضیحی که دادم گفتند که سجده سهو هم لازم هست اگر تأخیر کرد، یعنی به اندازه منتها مولانا محمد تقی عثمانی رحمت الله حفظه الله اون نظرشون اگر یه مقدار کمی هست مثلا اللهم صل علی محمد و آل محمد باز این تأخیر رکن حساب نمیشه و سجده سهو لازم نیست. اما اگر که طولانی شد نظر اکثر فقهای احناف این است که سجده سهو لازم میشه. اما بنابر روایتی قبلا عرض کردم در سنن ابو داود هست در این زمینه سجده سهو لازم نمیشه و این جزء موارد زیادتی در نماز نیست، بلکه در اصل مشروعیت درود در هنگام التحیات وارد هست و درود خواندن اختصاصی یا روایتی کنه مختص بکنه به قاعده دوم، روایت به اصطلاح دقیق در این زمینه که مانع از قرائت درود در التحیات اول باشه وجود نداره. پس بنابراین اشکالی نداره و نمازشون درست است. اگر کسی مخالف مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه است نهایتش این است که سجده سهوی انجام بده، نمازش صحیح است. درست. جزاکم الله خیر. اگر میت در حالتی که دارن او رو کفن میکنن و غسل میزنن لبخند بر لب بسته شود، این چه معنا داره؟ این یک سری مواردی هستند که جزء علائم به اصطلاح حسن خاتمه شمرده می شوند از نظر شرعی. مثلا این که در هنگام وفات یا در سکرات موت انسان با عرق جبین مثلا از دنیا بره، یا این که کلمه شهادتین رو در هنگام وفات و احتضار سر زبانش بیاره، یا این که مثلا در هنگام مردن لبخندی بر لبانش بنشینه. تمام اینها جزء علائم حسن خاتمه در واقع شمرده می شود. درست. جزاکم الله خیر. بیننده گفتن که حنفی زاده هستن و پدر مادرشون حنفی هستن اما به روش شافعی نماز میخونن، آیا اشکالی دارد یا نه؟ و کلا آیا یک مسلمان میتوند که پایبند یک مذهب خاصی نباشه؟ اصل در این مورد این است که با توجه به آیات و روایاتی که ما در این زمینه داریم، بر یک فرد مسلمان از نظر شرعی آن چیزی که در زمینه عملی واجب هست اتباع از و فرمانبرداری از الله و رسول الله صلی الله علیه و سلم است. الله متعال در سوره نساء خطاب به ما مسلمانان می‌فرماید یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم. شما از الله و رسول در واقع و اولی الامر اطاعت بکنید. از الله و رسول، آن کسی که اطاعت از اون فرض هست بر ما از الله و رسول الله صلی الله علیه و سلم هستند. و در مورد مذاهب اهل سنت و الجماعت، 4 مذهب اهل سنت و الجماعت که وجود دارند، همه میدونند که این 4 مذهب منسوب به امامان بزرگواری هستند: امام ابو حنیفه، امام مالک، امام شافعی، امام احمد رحمت الله علیهم اجمعین و جزء انسان‌های بزرگوار و امامان بزرگ اهل سنت و الجماعت هستند.
و این هر کدام از این 4 امامی که من عرض کردم و 4 مذهب حنفی و شافعی و مالکی و حنبلی، هر کدام از این مذاهب از کتاب و سنت گرفته شده، یعنی منبع اصلیشون قرآن و سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم هست، همون گونه که الله تعالی به ما دستور داده که اطیعوا الله و اطیعوا الرسول. و این مذاهب اهل سنت و الجماعت از نظر استدلال و منبع استدلال و منبع تشریعشون اول قرآن وجود داره، بعد از آن سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم با شرایطی که به اصطلاح برای اثباتش هست و صحت روایت هست، و بعد از آن اجماع اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم و در مرحله بعدی قیاس هست. پس بنابراین هر کدام از این 4 مذهب از مذاهب 4گانه اهل سنت و الجماعت برگرفته از قرآن و حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم هستند. در مرحله بعدی اگر یک فردی، یک مسلمانی مانند 4 قرن اولی که در واقع بوده، یا حتی مثلا تا زمان خود ائمه رو ما حساب بکنیم قبل از این که به اصطلاح تدوین مذاهب که بشماریم، که شاه ولی الله رحمت الله علیه در کتاب گرانسنگشون در حجت الله البالغه یک بابی رو کلا در این زمینه دارند که وضعیت مردم در قبل از به اصطلاح در 4 قرن قبل از این که این مذاهب شکل بگیره و تدوین شده باشه و به عنوان یک مذهب در بیاد، مردم چگونه عمل میکردن. از نظر شرعی اگر کسی واقعا اهل استنباط هست، اهل استدلال هست و با قرآن و حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم آشنایی داره و میتواند چگونه حکمی رو استنباط بکنن، از نظر شرعی بر اون لازم هست که خودش باید از قرآن و حدیث احکام خودش رو در واقع استنباط بکند. وقتی که میداند حکم الله را که در قرآن اومده یا در حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم آمده و خودش از صحت حدیث خبر داره و میداند که این حدیث صحیح است و روش استدلال رو میداند، با اقوال فقها و مذاهب اهل سنت آگاه هست، منتها یک نظر خاصی رو دارد، از نظر شرعی چنین فردی میتواند که خودش استنباط بکند، یعنی احکام شرعی خودش را مستقیما از قرآن و از احادیث رسول الله صلی الله علیه وسلم بگیرد. نقطه بعدی برای کسانی که اهل استنباط نیستند، اهل قرآن نیستند، اهل سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم نیستند و توانایی استنباط و استدلال ندارند، علوم دینی و شرعی رو و علوم پایه‌ای رو که برای این امر به اصطلاح مورد نیاز هست هیچ اطلاعی ندارند، ولی اینکه یک فرد سواددار هست، یعنی سواد زیادی داره، تخصصی در یک زمینه دیگر دارد، اما در زمینه مسائل به اصطلاح دینی تخصص و مطالعاتی رو نداشته، برای چنین افراد، یعنی برای عامه مردم و به صورت کلی کسانی که با دلایل و نحوه استدلال از نظر شرعی آگاهی ندارند، برای این افراد جایز هست که تقلید بکنند. در جواز تقلید هیچ گونه بحثی در این زمینه وجود نداره، حتی در بحث در حد اجماع هست، یعنی اصلا چاره افراد عامی جز تقلید ندارن. الان اسمش رو یه تقلید بگذاریم، یا برخی از دوستان که یه مقدار ظرافت بیشتری رو به اصطلاح به خرج دادن گفتن به معنی اتباع بکنید، نه به معنی تقلید، که زیرا تقلید از نظر لغوی یک معنی زیبایی رو نداره. تقلید یعنی به معنی این است که شما یک چیزی رو، لگامی رو بر روی گردن کسی بکنید، یعنی دور بر خلاده رو بر گردنش بندازی. گفتم اون معنی اتباع بهتر هست، یعنی متبع به اصطلاح پیروی بکنن. و اتباع از یک امام یا از یک مذهب از نظر شرعی هیچ گونه اشکالی نداره. یکی بگه من متبع و پیرو مذهب امام ابو حنیفه هستم، یا امام مالک، امام شافعی، امام احمد. عرض کردم که در حد اجماع جایز هست که کسی که توانایی استنباط و استدلال ندارد تقلید بکند یا اتباع بکند از یک عالمی یا از یک مذهبی. مثلا بگه من از مذهب امام ابو حنیفه، از امام ابو حنیفه رحمت الله علیه من در واقع پیروی میکنم. و نقطه دیگری که در اینجا یک به اصطلاح یعنی یک اصل هست در این زمینه این است که هیچ امامی به صورت کلی ما نمیتونیم بگیم که تمام اقوالش 100% صحیح هست و حتما باید بر قول اون عمل بشه و عمل کردن بر اقوال دیگران جایز نیست. امام مالک رحمت الله علیه میفرماند که هیچ کسی معصوم نبوده، هیچ کسی معصوم نیست. هیچ کدام از ائمه امام ابو حنیفه، مالک، شافعی که به جای خودشون اصحاب رسول الله حضرت ابوبکر، عمر، عثمان و دیگران معصوم نبودند غیر از رسول الله صلی الله علیه و سلم. و امام مالک رحمت الله علیه میفرماند کل یؤخذ من قوله و یرد الا صاحب هذا القبر، یعنی غیر از رسول الله همه قولشون صاحب یعنی به اصطلاح قابل اخذ و رد
رد هست، میتونیم اونو قبول بکنیم، میتونیم که ردش بکنیم. اگر موافق با قرآن و سنت باشه، از حدیث صحیح استدلال کرده باشه، به سر و چشم ما جا داره. اما اگر مخالف باشه، هر کسی باشه، قولش قابل رد کردن هست. همان گونه که شاگردان ائمه اقوال امامان خودشون رو، اساتید خودشون رو رد کردند. امام ابو یوسف، امام محمد، امام زفر و بقیه ائمه شاگردانی رو داشتن، مخالفت کردند با اساتید خودشون، زیرا که بحث در اینجا بحث علمی هست، قوت استدلال از قرآن و احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم است. پس بنابراین در این زمینه به چند نکته ما باید توجه بکنیم در مورد این که آیا به قول این که بیننده هم که پرسیدی بودن، آیا واجب هست که ما بر یک مذهب حتما عمل بکنیم، یا انسان مسلمان میتونه که بدون هیچ گونه که خودش رو به نام یک مذهب بزنه، میتونه که به اصطلاح احکام قرآن و در واقع بر اسلام عمل بکنه؟ در این زمینه به اصطلاح ما جانب افراط و تفریطی رو داریم، جانب افراط و تفریط و یک قول وسط و میانی در این زمینه هست. بعضی تا حدی پیش رفتند که تقلید از مذاهب اربعه را یا تقلید از هر عالمی رو به صورت کلی گفتند که حرام مطلق هست، یا اوصاف دیگری رو دادند. این در واقع یک حتی برای عوام به صورت کلی گفتن حکم تقلید این است که حرام هست، بدون اینکه تفاوتی قائل باشن بین یک عالم و مجتهد و بین یک عامی که با علوم اسلامی و قرآن و حدیث آشنایی نداره. این قول یک قول غیر معقولی هست و عملا قابل اجرا نیست. کسی که به صورت کلی از قرآن و حدیث در واقع اطلاع نداره، این چاره غیر از تقلید نداره، حتی نمیشه اسم اعتبار رو این گذاشت، زیرا که نمیدونه اصلا از صحت حدیث، یا حتی نمیدونه یک جمله عربی رو براش بخونین، نمیدونه که آیه قرآن هست یا آیه غیر قرآن هست که اسمش رو بگذاریم اتباع. پس بنابراین کسی که عامی هست و آشنایی با قرآن و حدیث نداره، چاره غیر از پیروی از یک عالم یا یک مذهب یا یک امام در واقع نداره. و برخی دیگر هستند که در طرف مقابل این هستند، میگن که الا و بالله هر چی هست مذهب ما حق و بقیه همه باطلند. یعنی تعصب بر روی مذهب، بالفرض که برای یک امامی، برای یک مجتهدی، برای یک عالمی ثابت بشود که فلان امام یا فلان مذهب در فلان مسئله خلاف قرآن هست، خلاف آیات به اصطلاح فلان حدیث صحیح هست، میداند خودش به این نتیجه رسیده که این حدیث صحیح هست، شاید بنابر دلایلی به امام مذهب نرسیده باشه، یا امام مذهب این حدیث رو از طریق صحیح بهش نرسیده باشه، این رو معلول یا ضعیف دونسته بوده، از این استدلال نکرده، الان به هر دلیل از این استدلال نکرده. امروز برای یک فرد از مانند من مثلا ثابت شده که این قول در مذهب من برخلاف احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم است. برخی در این زمین هم تعصب نشان میده، میگه بله ما میدونیم که حدیث رسول الله صحیح است و حق همین است، اما چون که ما مقلد هستیم بر حدیث عمل نمیکنیم. اینش هم نکوهیده هست، این هم شایسته یک فرد عالم در واقع نیست. هر دو این مورد، یعنی نفی تقلید به صورت کلی و حرام دانستن آن و تقلید در حد این که گویا که قول امام مذهب قول الله و رسول است، هر دوتاشون از نظر عقلی و از نظر علمی قابل قبول نیستند. بلکه انسان میتونه پیرو و متبع یک مذهب باشه، مانند ما که پیرو مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه هستیم، اما اگر در یک موردی برای ما ثابت شد که در مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه بنابر دلایلی که با توجه به تحقیق برای ما ثابت شده، قول مذهب در اینجا در مقایسه با مذاهب دیگر ضعیف‌تر هست. مذاهب دیگر به طور مثال مذهب امام شافعی رحمت الله علیه، کهشون گفتن من الان بر مذهب امام شافعی عمل میکنم، برای یک عالمی مثلا ثابت شده باشه که قول امام شافعی رحمت الله علیه در این مسئله قوی تر هست، این هیچ گونه اشکالی نداره و از نظر شرعی جایز هست که بر اون قول فتوا بده، ولو این که اصلش با اصول مذهب احناف، با کتاب‌های مذهب احناف بلند شده، بزرگ شده، درس خونده و خودش به عنوان یک حنفی به اصطلاح مشهور است، اما در یک مسئله بنابر تحقیق و تتبع کرده برخلاف مذهب اگر فتوا بده، این لازم علم هست، این لازمه تحقیق هست که حتما باید این کار رو در واقع انجام بده. و اگر برای کسی ثابت شده باشد که حق در غیر مذهب من هست، از نظر شرعی باید پیرو حق باشه، نه این که بگید که من هر چی باشه قول مذهب رو عمل میکنم و کاری به قرآن و حدیث در واقع ندارم. پس بنابراین تمام مذاهب اهل سنت و الجماعت حق هستند، اتباع و تقلید از مذاهب اربعه یا از هر عالم دیگر از نظر شرعی اشکالی ندارد و جایز است، اما تعصب مذهبی به گونه‌ای که در مقابل قرآن و حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم قرار بگیره، این هم امری ناپسندیده و حرام است. درست. جزاکم الله خیر. بابت این توضیحی که دادین و تشکر میکنم از شما. بیننده گفتن که در روسیه زندگی میکنن، در یک روستایی گفتن که نماز جمعه نمیخونن در اون روستا، باید به روستای دیگه رفت و راه هم دوره و با تأخیر میرسیم
گفتن اگر نماز ظهر را بخوانیم باید نماز ظهر را با تأخیر بخوانیم یا سر وقت؟ در جاهایی که نماز جمعه برگزار نمیشه یا بنابر دلایلی نمیتونن به نماز جمعه بروند، از نظر شرعی باید نماز ظهر را بخونن و نماز ظهر را سر وقت خودشون بخونن. یعنی منتظر نباشند که در روزهای بخلی مثلا فلان ساعت نماز جمعه رو میخونن بعداً این فرد مثلا نماز ظهر را بخونه. شما میدونید که امروز برای نماز جمعه نمیرسید یا نمیخواهید که برای نماز جمعه به روزهای مثلا همسایه بروید، از نظر شرعی در اول وقت برای شما جایز هست و نمازتون را سر وقت بخونید. یعنی همون وقتی که روزهای دیگر شما نماز ظهر را میخونید در روز جمعه هم در همان وقت نمازتون را بخونید. درست. جزاکم الله خیر. آیا بوسیدن خواهر یا خواهرزاده درست است یا نه؟ از نظر شرعی بوسیدن محارم اشکالی نداره، اما یعنی بوسیدن هم باید یک با توجه به فسادی که امروزه وجود داره باید یک سری معیارها و ملاک‌هایی در این مد نظر قرار بگیره. بوسیدن دست باشه، بوسیدن مثلا پیشانی باشه، این از نظر شرعی اشکال نداره. اما بوسه هایی که شاید که سوال برانگیز باشه، بوسه‌ای که بر روی لب هست یا بر روی گونه هست، خصوصا برای افرادی که به اصطلاح شاید یعنی این بوسه برایشون سوال انگیز باشه، بهتر است که از این اجتناب بکنن. اما در یک اصل کلی ممانعتی وجود نداره. همان گونه که دیدن محارم از نظر شرعی جایز هست، بوسیدنشون هم از نظر شرعی ممانعتی رو نداره. اما بیشتر به اصطلاح جزء آدابی که بوده و در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم و جزء احترام شمرده میشد بوسیدن سر هست. جزاکم الله خیر. بینندگان عزیز، شماره تماس دوباره زیرنویس شده و لطف کنید فقط سوالا رو ازون، وقت هم خیلی کمه، سوالات بسیار مختصر داشته باشین تا زیاد وقت گرفته نشه. بیننده گفتن که اگر کسی در ماه رمضان با همسرش فقط بازی ملاعبت داشته باشد بدون همبستری و ارضا شود، حکمش چیه؟ مداعبت در ماه مبارک رمضان برای کسانی که میدانند که خودشون رو نمیتوانند کنترل بکنند بهتر است که از این اجتناب بکنند. اما اگر میدونند که منجر به جماع یا منجر به شکستن روزه نمیشود، از نظر شرعی اشکالی نداره و از نظر شرعی جایز هست. و اگر کسی در ماه مبارک رمضان این در حالت روزه که زن و شوهر هر دو تاشون روزه بودند با هم دیگه مداعبه و معاشقه کردند و اگر که مزی خارج شد، یعنی آب رقیق و شفافی خارج شد، این به هیچ عنوان تضادی با روزه نداره. یعنی آب شهوت یا آب رقیق و لذی که هست که در هنگام تحریک جنسی خارج می شود، این از نظر شرعی شکننده روزه نیست. اما اگر به جای یعنی اضافه رفتند که به صورت کلی تحریک شدند، یعنی به انزال شدند و ارضا شدند، یعنی منی از اونها خارج شد، آب سفید رنگ و غلیظی که هست، اگر این خارج شد در این صورت از روزهشون شکسته، روزه در واقع شکسته. منتها حکم این روزه مانند حکم خوردن روزه هست، یعنی شکستن روزه با خوردن و نوشیدن. یعنی حکمش این است که یک روز دیگر باید به جایش روزه بگیرند، کفاره ندارند. کفاره 60 روز نیست، فقط همون یک روز هست. کفاره فقط از زمانی هست که با همبستری روزه رو شکسته باشند، یعنی زن و شوهر در هنگام روزه ماه مبارک رمضان با هم دیگر هم بستر شده باشند، در اونجا هم قضا داره هم کفاره داره و گناهکار میشوند. اما اگر صرفاً با دست و با معاشقه به ارضا رسیده باشند و منی خارج شده باشند، در اینجا روزه شکسته و فقط یک روزی باید به جایش قضا بیاورند. جزاکم الله خیر. سلام علیکم، بفرمایید. بیننده گرامی، تماس شما وصله، لطفاً صحبت کنید. الو، سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. السلام علیکم. خوبه؟ سلامت باشین. سوال شرعیتون؟ خواستم با استاد صحبت کنم. بفرمایید. صدای شما وصله، سوالتون لطفاً. خواستم همین نماز وتر اگه برای ما درست نیت چه بویی برای ما نیتان دیگه سوال مطلوب نیست دیگه. خدا نیت نماز وتر، یعنی نیت نماز وتر؟ بله، فقط همینه. انشالله. تشکر از شما. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ، بفرمایید. بیننده گرامی لطفاً صحبت کنید. سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. در خدمت شماست. میتونم که استاد بله. صحبت کنم؟ بین تماس سوال خاصی دارین بعد از برنامه؟ میشه یک بار از برنامه زنگ بزنم؟ انشالله بعد برنامه تماس بگیریم.
سلام علیکم بفرمایید. سلام علیکم بفرمایید. تماس بعدی بیان رو بگیریم. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. سلام علیکم، خسته نباشید. علیکم السلام و رحمت الله. سلامت باشین. سوال شهریتون؟ بیننده گرامی ما صدای شما رو نداریم. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. جناب شیخ، یک سوال داشتم در باره سجده تلاوت. بله بفرمایید. مثلا در جزء 17 سوره حج آیه 77 اعوذ بالله من الشیطان الرجیم آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم. بله. یه مثلا این طرفش نوشته در چاپ پاکستان که السجدة عند الشافعی. این در عند الشافعی چه مطلب؟ این برای ما توضیح بدین. درست. سوال دیگه هم دارین؟ سلام علیکم. نه. خدا نگهدارتون. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. من بینندگان خواهش میکنم وقتی که صداشون و تماسشون وصل شد دیگه صحبت بکنن، چون مستقیما به برنامه وصل میشین. سلام علیکم بفرمایید. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. و علیکم السلام. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله. در خدمت شما هستیم. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. و علیکم. یک سوال داشتم استاد بزرگوار. بگین سوالتون. و علیکم. یک سوال داشتم از ولایت هرات تماس میگیرم برای شما. یک مسلمان در مقابل جامعه چی وظیفه دارد؟ زمداری وظیفه از مسلمان چی است؟ آیا مسلمان کدام وظیفه داره؟ یعنی تنها همین خوردن و نوشیدن و پوشیدن؟ درست. سوال دیگه هم دارین؟ بله. به خاطر که مسلمان چی وظیفه داره؟ یک مسلمان وظیفه و زمداری خدا. بله. این سوال واضح برادر گرامی. وظیفه هر مسلمانه. درست. سوال دیگه هم دارین؟ این سوالتون رو گرفتیم، فهمیدیم. تشکر میکنیم از شما. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. علیکم السلام و رحمت الله. بیننده گرامی صدای شما خیلی پایینه، ما صداتون نداریم. صدای ما خیلی پایینه، فقط موبایل ما چند تا اشکال داره. یکم بلندتر صحبت کنید. ما اینکه اسم قوسیدین است تماس گرفتم، میگم کسی گفته که مرده زنده شده، من قبر اومده بیرون و میگه زبانش هم بره دیگه است و پس مویش هم که کسی زنه هسته پس موخانه که بیبانه که مرده زنده شده از قبر اومده بیرون؟ بله مرده میگه زنده شده، میگه تو پرسم که حقیقت داره یا نداره که مرده زنده شده از تخوال افغانستان میخوام آوازه هست این میدونیم الله. یعنی آیا این حقیقت دارد یا نه؟ سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. سلام علیکم، خسته نباشید. سلامت باشین، در خدمت شما هستیم. دوباره مزاحمتون شدم، منو ببخشید. من سوالی که کرده بودم از جناب مولانا یعنی از روی تعصب مذهبی نبود. بله. فقط میخواستم خودم مثلا چی میدونم یک دوست داشتم، یعنی نمازم اون روشیه که قبلا میخوندم که بعدا خب در این زمینه جناب مولانا کاملا توضیح دادن دیگه در چه زمینه ها، یعنی چه حکمی داره. استاد یک سوال دیگه که داشتم اینه که موقعی که مثلا ما مثلا برای نماز بامداد میریم امام قرائت میکنه، مثلا خب ما باید سنت رو نمیخونه، وقتی اصلا میبینیم امام جماعت اقتدا کرده به امام اقتدا میکنه، سنت رو نمیخونم، یعنی این مشکل داره یا نه؟
درست. سوال دوم این است که بعضی وقتا اینجا که مثلا ما زندگی میکنیم اکثرا مثلا بعضی وقتا میریم مسجد استاد امام جماعت نیستش، امام جماعت نیست. من مثلا بعضی موقع مثلا بچه‌ها به من میگن مثلا تو پیش نماز بشو اینجا، ولی خب من خواستم بدونم قرائت نمیتونم بکنم اونطوری که مثلا با تجوید میکنم قرائت میکنن من نمیتونم. آیا که من مثلا پیش نماز میشم این جایز هست یا نه؟ درست. تشکر استاد. سلامت باشین. تشکر از شما. آخرین تماس را بگیریم. سلام علیکم. برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. سلام علیکم بفرمایید. بیننده گرامی لطفاً صحبت کنید. بیننده گرامی تماس شما وصله، لطفاً صحبت کنید. بله سلام علیکم استاد محترم. علیکم السلام و رحمت الله. یک سوال چیز داشتیم ما چون برای ما مسجد بسیار دور است و در یک منطقه بسیار دوردست برلین زندگی میکنیم و در فامیل خود نمازهای صبح و شام با خانم و پسر خود یک جای نماز میخوانیم، جماعت میکنیم. آیا می فضیلت را که در جماعت که 27 درجه و یا 37 درجه میگن امو فضیلت در خانه هم برای ما داده میشه یا نه؟ لطفاً از استاد محترم دیقان صاحب خواهش میکنیم در این باره توضیحات برای ما عنایت بفرمایید. درست انشالله. تشکر از شما. بینندگان عزیز با هم یک میان برنامه کوتاه میبینیم، دوباره در خدمتتون خواهیم بود. با ما باشید. حياتك راحة تنجيك في يوم المعاد، قف للإله وناجه تنل السعادة والرشاد، تسقي حياتك راحة تنجيك في يوم المعاد، قف للإله وناجه تنل السعادة والرشاد. قم للصلاة وأدها واقصد رجى العماد، وارفع يديك بدعوة فهو الكريم هو الجواد. دع عنك الثقال الهوى تلقى الهداية والسداد، وارفع يديك بدعوة فهو الكريم هو الجواد. دع عنك الثقال الهوى تعمر بيوت الله لا تركن لساعات الرقاد، إن الحياة قصيرة والعمر ماض للنفاد. وعمر بيوت الله لا تركن لساعات الرقاد، إن الحياة قصيرة والعمر ماض للنفاد. واخفض جبينك ذلة واسجد لربك بانقياد، زود حياتك طاعة إن الصلاة لخير زاد. واخفض جبينك ذلة واسجد لربك بانقياد، زود حياتك طاعة إن الصلاة بعقيدة صدق في صدري، لبيك أتيتك في لهف لسؤالك يا أهل الذكر، لسؤالك يا أهل الذكر، لسؤالك.
عرض سلام و خسته نباشید مجدد دارم خدمت شما بینندگان عزیز. جمع ما بیننده پرسیدن که در جای کار میکنن که وقتی که مهمانی میشود شراب میخورن، آیا کار کردن در چنین جایی حلال است یا نه؟ در صورتی که چون یعنی اگر کار دیگر رو بهتر از این سراغ دارند، اولاتر بهتر این است که از این شک و شبهه خارج بشوند و در جایی در واقع کار بکنند که این چنین شک و شبهه و تردیدی در رزق خودشون نداشته باشند. اما به صورت کلی کار کردن در یک خونه‌ای به طور مثال یا در یک مؤسسه‌ای که این فرد کارهای زیادی رو داره، مسئولیت‌های زیادی رو داره، منتها صاحب خونه مثلا شرابخوار هست یا سر سفره شراب وجود داره، حقوقی این فرد میگیره حرام نیست، حقوق شما حرام نیست. اما در هر صورت اگر شما کار دیگری رو دارید، یک فرد سالمتری رو سراغ دارید که براش کار بکنید، بهتر از این است که برای یک فردی که شرابخوار هست شما خدمتکاری بکنید. درست، جزاکم الله خیر. ببینید بعدی گفتن که دامادشون دخترشو مجبور کرده که با پدر مادرش قطع رابطه بکنن، آیا این کار درست است یا نه؟ نه، از نظر شرعی به هیچ عنوان شوهر اجازه ندارد که همسر خودش رو از صله رحم رفتن خونه پدر و مادر و عزیزانش منع بکنه. این کار از نظر شرعی ناجایز هست و خود قطع روابط خویشاوندی و از نظر شرعی یک گناه است و جزء گناهان کبیره هست، تا جایی که رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند کسی که قاطع رحم هست و رابطه خویشاوندی را قطع کرده وارد بهشت در واقع نمی شود. پس بنابراین هیچ شوهری حق ندارد از نظر شرعی و نمیتواند، این مجاز نیست که همسرش را از رفتن و دید و بازدید و خونه پدر و مادرش منع بکنه، مگر در یک صورتی که در خونه پدر و مادر منکراتی وجود داشته باشه، موارد شرعی مراعات نباشه و احتمال داشته وقتی که زنش اونجا برود، فرزندانش اونجا بروند، که سوء تربیتی در واقع به اونها برسه یا مرتکب یک گناه دیگری بشن، این یک بحث جداگانه هست. اما در صورتی که موانع دیگری وجود نداشته باشه، برای شوهر جایز نیست که همسرش رو از صله رحم منع بکنه. درست، جزاکم الله خیر. بیننده گفتن که زندگی کردن در زندگی یک مسلمان در اروپا آیا جایز است یا نه، و حقوقی که به یک شخص میدهند آیا گرفتنش جایز است یا نه؟ زندگی برای کسانی که در یک جامعه مثلا غیر مسلمان در اروپا مثلا زندگی میکنند و یک مجموعه مسلمان، یک جالیه که گروهی از مسلمانان هستند که مشخص هستند آداب و رسومشون، زندگیشون، محل عبادتشون مشخص است از کافران، از نظر شرعی در چنین مورد از نظر شرعی اشکالی نداره که شما یک یعنی آداب خودتون رو دارید، محل عبادت خودتون رو دارید، برای عبادت برای شما مشکلی نیست، آزاد هستید و چه بسا که افرادی باشند که سبب ترویج و تبلیغ دین اسلام باشند، در این صورت اشکالی نداره و جایز هست. اما اگر زندگی کردن در وسط یک جامعه کافر و در کشور غیر اسلامی به این معنی باشه که خودتون از دین زده بشوید، فرزندانتون از دین زده بشوند، شما نه تنها که نمیتوانید کسی دیگر رو به اسلام دعوت بدهید، بلکه خودتون در خطر هستید که خودتون و فرزندانتون بی دین بار بیایید، در این صورت شما نمیتوانید که خودت رو یا فرزندانتون رو در واقع در بلا و مصیبت و در معرض کفر قرار بدید، این جایز نیست. اما اگر شما میتوانید که خودتون رو و فرزندانتون رو از کفر و الحاد و عقاید کفرآمیز حفظ بکنید و میتونید که اسلام رو در نهاد اونها به اصطلاح بگذارید و مسلمان بار بیارید، در این صورت اشکالی نداره و جایز هست. و همچنین حقوقی را یا مزایایی را که شما از جانب یک حکومت مثلا آلمان یا به صورت کلی غرب یا هر جای دیگری به شما میرسد و یک مورد قانونی هست از جانب حکومت به شما میرسد، در مقابل حقوق شهروندی که شما دارید استفاده کردن از اون هیچ اشکالی نداره. هم این شما میتونید که در عبادات و طاعاتتون هم این استفاده بکنید، یعنی از این اعمال شما میتونید حج انجام بدید و خودتون استفاده بکنید، هیچ گونه ممانعت شرعی در این زمینه وجود ندارد. جزاکم الله خیر. نیت نماز وتر به چه صورت است؟ نیت در تمام نمازها یک چیزی هست که به قلب بستگی داره، یعنی یک چیزی نیست که بر زبان گفته بشه، اساسا نیت کار قلب هست و چیزی که در قلب صورت میگیرد همون تصمیم هست، همون اراده قلبی هست که من تصمیم گرفتم که نماز به اصطلاح وتر رو بخونند یا نماز فرض رو بخونند. اون چیزی که نماز ما رو از همدیگر تفکیک میکند این خود نیت هست و نیت یک امر باطنی هست، قلبی هست، نه اینکه بر زبان بیاورین. لازم نیست که در
هنگام نماز مثلا من میگم من نیت کردم که 2 رکعت نماز فرض بخونم یا 2 رکعت نماز سنت بخونم یا 3 رکعت نماز وتر بخونم. خود همین که الان وقت نماز وتر هست و من در آخر شب هست و من بلند شدم رفتم سر مصلی ایستادم که نماز وتر را بخونم، همین نیت من کافی هست و نیت جداگانه ای رو که یک تلفظی باشه بر زبان برای هیچ نمازی وجود نداره، حتی برای هیچ عبادتی چون این تلفظی و نیت زبانی وجود نداره. صرفا همین که شما خواستید و تصمیم گرفتید که بلند بشوید نماز وتر بخوانید، نماز نیتتون هم همین هست از نظر شرعی، ولو اینکه بدون نیت نماز بخوانید. یعنی منظورم این است که بدون تلفظ نیت نماز بخوانید، نماز شما از نظر شرعی درسته. همون اراده قلبی و تصمیمی رو که شما داشتید که نماز وتر میخونید همون برای شما کافی هست. جزاکم الله خیر. بیننده گفتن که در قرآن چاپ پاکستان در سوره هجر آیه 77 نوشته است که السجد عند شافعی. در سوره حج هست که در سوره حج که 2 تا به اصطلاح آیه سجده وجود داره که جمهور علما نظرشون بر این است که هر 2 تا مورد جز موارد به اصطلاح آیاتی هستند که سجده دارند، اما در مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه سجده آیه دومی رو جز آیات سجده حساب نکردند، گرچه از نظر حدیثی مذهب احناف قوی تر در اینجا، یعنی روایت صحیحی که ثابت بکنه که در اینجا سجده وجود داشته، یعنی در آیه در جای دوم به اصطلاح سوره حج حدیث صحیح وجود نداره برای اثباتش. منتها از اقوال صحابه ثابت هست، از حضرت عمر رضی الله تعالی عنه، حضرت فرزندشون حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه، حضرت ابو دردا، ابو موسی و از تعدادی دیگر از اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم ثابت هست که اینو در اینجا سجده میکردن. این در سوره حج 2 جا سجده میکردن، گرچه روایت حدیث مرفوعی از رسول الله صلی الله علیه و سلم که صحیح باشه وجود نداره، اما جمهور فقهای اهل سنت و الجماعت به خاطر عمل صحابه در اینجا هر 2 مورد را جز موارد سجده می‌دارن. حتی اسحاق ابن راهوی رحمت الله علیه میگه که من مردم را، یعنی از 70 سال هست که من این دیدم که مردم در واقع در آیه دومی سوره حج هم سجده میکنن. به این خاطر رأی جمهور علما این است که در سوره حج 2 تا سجده وجود داره. در مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه به خاطر اینکه دلیل صحیح و صریحی برای این که این آیه رو جز آیات سجده مشخص بکنه وجود نداره، گفتند که همون آیه اولی سجده داره، اما در سوره حج فقط همون 1 مورد هست، 2 مورد رو نگفتن. درست، برای همین نوشتن. جزاکم الله خیر. یعنی گفتن که یک مسلمان در مقابل جامعه خود که درش زندگی میکنه چه وظیفه‌ای داره؟ آیا فقط خوردن و پوشیدن و گردش فقط کافیه یا وظیفه خاصی؟ برای یک مسلمان وظیفهش مسلمانی هست، استسلام و تسلیم شدن در مقابل دستورات الله که زندگی خودش را بر اساس دستورات قرآن کریم و آموزه های رسول الله صلی الله علیه و سلم سپری بکند. این مسئولیت برای در مرحله اول برای خودش هست که خودش مسلمان زندگی بکند. مسئولیت مرحله بعدی این است که خانواده خودش را مسلمان بار بیاورد و اونها را از احکام اسلامی و دستورات اسلامی آگاه بکند و وادار بکند خانوادهش رو که بر احکام اسلامی عمل بکنند و مسلمان زندگی بکنند. و مسئولیت دیگری که یک فرد مسلمان در مقابل جامعه داره این است که به اصطلاح واکنش نشان بدهد، احساس داشته باشد در مقابل حد حرمت هایی که در جامعه صورت میگیرد. اگر یک جای منکری رو میبیند حتما از نظر شرعی انسان باید امر به معروف و نهی از منکر بکند. این امر به معروف و نهی از منکر یک وظیفه همگانی هست، مخصوص علما نیست. اگر شما میدانید که در فلان جا مثلا وقت نماز هست و مثلا صاحب مغازه که سرکوچه هست مثلا برای نماز نمیاد، این دیگه علم شرعی لازم نداره که شما بیاین بگید که برادرم وقت نماز هست مغازه تو ببند بریم مسجد، یا اینکه جز موارد به اصطلاح قطعی هست. یا یک جای یک فردی رو میبینی که کار حرامی رو انجام میده، مثلا به مال کسی تعرض میکنه، به ناموس کسی تعرض میکنه یا غیبت میکنه یا موارد دیگر هست، این دیگه نیازی به علم نداره که شما بگین برادر مثلا غیبت نکن، برادر فلان کار حرام رو انجام نده، بلکه این یک وظیفه همگانی هست و رسول الله صلی الله علیه و سلم در یک امر کلی به ما دستور دادن: من رأى منکم منکرا فلیغیره بیده. اگر کسی از شما منکراتی رو در جامعه مشاهده کرد با دست و عملا وارد عمل بشود و اون منکر رو تغییر بدهد. فإن لم یستطع فبلسانه، اگر قدرت عملی نداشت حداقل با زبان خودش نصیحت بکنه، توصیه بکنه که برادرم وقت نماز هست، از بی‌نمازی و از فلان
فلان گناه مثلا پرهیز بکن. و این لم یستطع فبقلبه و ذلك اضعف الایمان. و اگر بازم نمیتونست با قلب خودش، یعنی این تصمیم رو داشته باشه که هر وقتی که من بتوانم امر به معروف میکنم، نهی از منکر میکنم. فرض کنیم یک جایی مثلا یک فردی هست که از بس که آدم شروری هست، انسان جرئت نمیکنه که حتی اونو نصیحت بکنه، نه تنها که نمیتونه که اونو عملا اونو وادار به اسلام بکنه یا وادار به یک حکم شرعی بکنه، حتی جرئت این رو نداره که با زبان اون در واقع امر معروف یا نهی از منکر بکنه. یه درجه هستند که بسیار از حکومت‌ها اینو جزء به اصطلاح جرایم قلمداد میکنند و به هیچ عنوان اجازه نمیدن. اگر انسان تا این اندازه رسید و نمیتوانست، حداقل مسلمانی این است که در قلب خودش این حس رو داشته باشه و این تصمیم رو داشته باشه که در هر فرصتی، یعنی دلش بسوزه برای این چنین جامعه، دلسوزی داشته باشه و تصمیم داشته باشه که در هر وقتی موقعیتی برای من فراهم شد من امر به معروف و نهی از منکر میکنم و این حداقل به اصطلاح مسلمانی هست. خیر. سوالی که پرسیده شد گفتن این که اخیراً شنیده شده است که یک مرده از قبر اومده بیرون زنده شده است. آیا این صحت داره؟ به هیچ عنوان انسان به شایعات نباید قبول بکنه. شایعاتی رو که در واتساپ و تلگرام یا به اصطلاح در رسانه‌های جمعی و مردم اینا رو پخش میکنن، دروغ و شایعاتی هست، به هیچ عنوان انسان نباید به این دروغ و شایعات در واقع قبول بکنه و همیشه در چنین مواقع شما باید به اهل علم مراجعه بکنید، چون این چیزی از نظر شرعی به اصطلاح ممکن نیست و اگر که کسی مرده باشه واقعا این مرده بودنش و موتش قطعی باشه دوباره زنده نمیشه، مگر مثلا امکان داره کسی اگر زنده بوده قبرش کرده باشند، خب اگر قبلا نمرده در داخل قبر حتما میمیره، خیالتون جمع باشه. اما اگر کسی بالفرض بیهوش شده بود، مردم فکر میکردن مرده، دوباره بیهوش اومده، که این جزء مواردی نیست که فلان زنده مرده زنده شده باشه و بیشتر یعنی این شایعات رو ما باید یعنی مراقب باشیم که فریب شایعات رو نخوریم و زندگیمان را و دین خودمان را بر اساس شایعات استوار نکنیم. تشکر میکنم از شما. بیرانی گفتن که برای نماز صبح وقتی مسجد میروند خیلی وقتا وقتی که میبینن که نماز جماعت برپا شده است، اینا نماز سنت نمیخونن و جماعت میخونن، آیا مشکل پیدا میشه؟ نه، هیچ گونه اشکالی نداره. جز اون مواردی است که من قبلا توضیح دادم. اگر در یک مذهبی به طور مثال ما مطمئن شدیم که برخلاف حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم هست، در اینجا حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم اولویت دارد، یا به گونه ما عمل بکنیم که هم بر حدیث عمل بشود و هم بر مذهب عمل بشود، این دیگه اولاتر و بهتر است. شما خودتون رو از این جار و جنجال بیرون کردید. در مورد این حدیث صحیح از رسول الله صلی الله سلام وجود داره، اذا اقیمت المکتوب اذا اقیمت الصلاه فلا صلاه الا المکتوبه، وقتی که نماز اقامه شد دیگه هیچ نمازی غیر از نماز فرض وجود نداره و شما نمیتونید در کنار نماز جماعت کنجا نماز فرض رو میخونن، شما نماز سنت فجر رو بخونید. منتها برخی از احناف به خاطر اینکه عمل کرده باشند بر هر دو مورد گفتند که اگر شما سنت رو نخوندید، به خاطر تأکیدی در مورد سنت فجر آمده که آکد و سنن هست، گفتند که در جایی غیر از مسجد، در جای بیرون از مسجد، حتی از برخی از سلف هم که نقل شده این است که اونا بیرون مسجد در منزل خودشون نماز سنت رو میخونن بعدش به مسجد میرفتن. اما اینکه در شما در مسجد وارد شده باشید و نماز جماعت اقامه شده باشه، شما برید در کنار صف یا حتی پشت ستونی شما نماز وتر را بخونید، شما در واقع مخالفت کردید با این حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم. اگر شما الان بر حدیث عمل بکنید، نماز سنت رو فعلا نخونید، بعد از نماز بخونید، اگر بعد از نماز هم نمیخونید حداقل بعد از اشراق بخونید، در واقع هیچ گونه مخالفت شرعی رو شما انجام ندادید، هم بر حدیث رسول الله عمل کردید و هم بر مذهب خودتون عمل کردید. پس بنابراین این هیچ گونه تضادی با حنفی بودن شما ندارد، بلکه این یک گزینه‌ای هست و یک رأی هست که حتی در مذهب خود امام ابو حنیفه رحمت الله علیه این یک امر قطعی و مجمع علیه نیست، بلکه برخی از علما توجیهاتی رو نقل کردن، راهکارهایی رو دادن که پشت ستونی بخواند یا در بیرون از مسجد مثلا قبل از اینکه به مسجد وارد بشود یک جای دیگری به اصطلاح سنت رو بخواند تا اینکه هم سنت رو خوانده باشه و هم نماز فرض رو با جماعت خونده باشه. و این رو هم توجیه کردند که بالفرض به اندازه‌ای باشه که مثلا به نماز جماعت به رکعت اول مثلا میتونه برسه یا به رکعت دوم میتونه برسه. پس بنابراین اصل حدیث رو هم احناف قبول دارن هم غیر احناف. اولاتر این است که شما بر حدیث عمل بکنید و نماز سنت رو بگذارید بعد از نماز اشراق که هم بر مذهب عمل بشه و هم بر حدیث رسول الله صلی الله علیه و جزاکم الله خیر. وقتی که امام نیست گفتن که ایشون امام میشوند در حالی که قرائتشان خوب نیست، آیا جایزه یا نه؟
اشکالی نداره، نمازشون درسته از نظر شرعی، همونطور که قرائت شما که برای خودتون کفایت میکنه، یعنی برای صحت نماز خود شما کفایت میکنه، در صورتی کسی دیگر نباشد شما میتوانید که امام باشید و نماز خودتون و مقتدی هایی که پشتتون هستن از نظر شرعی درست است. این وقتی که شما بهترین کسی هستید که در مسجد هستید و قرائتتون از بقیه بهتر هست، هیچ اشکالی نداره، شما امام باشید و امامتتون درسته. جزاکم الله خیر. یعنی بعدی گفتن که مسجد دوره و ایشون در منزل با همسر و فرزندشون نماز رو به صورت جماعتی میخونن. آیا نماز جماعت در منزل ثواب همان نماز جماعت در مسجد رو داره یا نه؟ بله، انسان باید در جایی که اگر مسجد هست باید سعی بکنم که نماز رو در مسجد بخونند. اگر در جایی هستن که مسجد نیست یا میدونند که اتفاقا مسجد دور بود و میدونند که الان به نماز جماعت نمیرسند، نماز به اصطلاح نماز رو در منزل با جماعت بخونند اولاتر از این است که اینو فرادا بخونند. و نماز با جماعت همه جا همون ثواب رو دارد، یعنی نماز فرد همون یک ثواب رو دارد و نماز با جماعت چه در مسجد باشد یا در غیر مسجد همون 25 درجه یا 27 درجه بالاتر است. منتها در مسجد یک سری مزایای دیگری وجود دارد که در اون نماز جماعت در منزل نیست. به طور مثال خود رفتن به مسجد یا نشستن در مسجد در انتظار نماز بودن و وقتی که شما از مسجد برمیگردید تا زمانی که به خونه میرسید، تمام اینها جزء نماز شما شمرده میشود و حتی رفت و آمد شما به مسجد یا برگشتنتون برای هر قدمی در واقع یک نیکی نوشته میشود، یک گناهی از شما معاف میشود و به اندازه‌ای که زحمت شما بیشتر هست برای رسیدن به جماعت، به همان اندازه ثواب شما هم در واقع بیشتر است. اما اگر در منزل هم نماز با جماعت را خوندید، ثواب نماز جماعت ان شاءالله به شما خواهد رسید. جزاکم الله خیر. رهن و گرو خانه از نظر اسلام چه می‌دونه؟ این رهنی که امروزه وجود داره این رهن به اصطلاح شرعی نیست و اون رهنی که در کتب فقهی تعریف شده اون اوصاف بر این رهن در واقع صدق پیدا نمیکنه و این صورتی که امروزه در رهن رواج هست که به اصطلاح مستاجر مبلغی رو به صاحب خونه میدهد و صاحب خونه به مستاجر اجازه میدهد که در مقابل این پولی که گرفته از منزل استفاده بکند، این خودش یک نوع قرض هست، یعنی رهن نیست بلکه قرضی هست که یعنی صاحب خونه از مستاجر گرفته و عملا داره از اون استفاده میکنه و اگر رهن باشه استفاده کردن از مال رهن درست نیست. و یک قاعده فقهی در این زمینه وجود دارد که هر قرضی که یک منفعت دیگری رو برای صاحب قرض داشته باشه این جزء موارد ربا شمرده میشود. سعی بکنیم که از این موارد تا جایی که ممکن است پرهیز بکنیم، یعنی به گونه‌ای به اصطلاح خونه رو در اختیار مستاجر قرار بدهیم که به صورت اجاره‌ای باشه، همون مبلغ اجاره رو اگر به صورت ماهانه ما حساب بکنیم و کل اجاره رو یک جا پرداخت بکنیم یا راهکار دیگری که در این زمینه اگر وجود داره عمل بکنن، این اولاتر و بهتر است. اما باز هم با توجه به این که عرض کردم که یک نص صریحی در اینجا وجود نداره، یک قاعده فقهی از در این زمینه که با اصول و ضوابطی که در فقه اسلامی در این زمینه وجود داره، این رهن در واقع سازگاری نداره. وقتی ما میگیم که این ربا هست، معنیش یک ربای مانند این نیست که کسی سود بگیره، یعنی اون ربای فضل یا ربای زیادتی که شما میگیرید، سودی که در مقابل پول خودتون شما میگیرید، اون درجهش خیلی بالاتر هست و حرمتش خیلی شدیدتر هست و این رهن رو بالفرض هم که همون ربا حساب بکنیم، این حرمتش و گناهش به مراتب کمتر از اون به اصطلاح سود و ربایی هست که از بانک گرفته میشه یا داده میشه. جزاکم الله خیر. خسته نباشین. تشکر میکنم از شما. از بینندگان عزیز نیز تشکر میکنیم که تا این لحظه با ما بودن و تا یک دیدار دیگر همه شما را به الله متعال میسپاریم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بعقيدة صدق في صدري لبيك أتيتك في لهف بسؤال